پرچمت بالاست. من گفتم مادرش راضی باشه. من راضیم. ماچ خانم بچته ها. باباشم راضیه. باباشم راضیه. شاید دوست داشت. نه قربونت برم. چی شما دختر خانمای این مملکتی؟ ببخشید اینو نگید به جنگ برد نیستن یه خشاب توفنگم شعارت کیه؟ من میخوام بترسونی. نه نمیترسونمت. من اصلا برای چی میخوای بری؟ جونم امیر ما داریم میریم ایرانی‌ها توانمندی‌های من اگر از اینا کمتر بود شما مدرک هم دکتراست فکر نمی‌کنم نشون مدرک اسم ما رو بنویس ما بریم میدونم جنگه بچه‌م نیستم دوست من